سلام، امیدوارم حال دلتون خوب باشه بچه‌ها. یادتون نره چنل تاپ اسکیلز رو حتما سابسکرایب کنید. این ویدیو راجع به تین 2 تین تو تین کتاب تین تو تین 2 که می‌خوایم کل 12 درسش و آزموناشو مطرح کنیم و شما بعد از دیدن این ویدیو قول بهتون میدم نه امتحان کتبی و نه امتحان شفاهی تو هیچ چیش کم نمیارید و تو هر کدومش حرف برای گفتن دارید. می‌خوایم کل اطلاعات این کتاب با هم زیر و رو کنیم توی کم ترین زمان. خب درس 1 شامل چه نکاتیه؟ Your friend is busy. حتما بنویسید اینا رو. وقتی بنویسید براتون جا میفته و اطلاعات خیلی مهمیه. کل اطلاعات کلیدی این درس هست. How do you call him back? Your friend is busy. Okay. How do you call him or her back? رفیقت یا دوستت سرش شلوغه. چطور بهش بعدن زنگ میزنید یا چطوری بهش میگید که بعدن بهش زنگ میزنید؟ مثلا میتونیم چی بگیم؟ این برای درس 1. مثلا میام بهش میگم I will call you later. I will call you later. مثلا بعدن بهت زنگ خواهم زد. یا I don't want to bother. نمیخوام مزاحمت بشم یا اذیتت کنم. I call later. بعدم بهت زنگ میزنم. یا میتونیم بهش بگیم talk to you later. بعدم باهات صحبت میکنم. بحث دیگه‌ای که تو درس 1 داریم اینه. Describe توصیف کن چیو؟ Your relatives. اقوامتو توصیف کن. مثلا میتونیم بنویسیم How many uncles do you have? چند تا عمو یا دایی داری؟ How many uncles do you have? یا How many aunts do you have? تعدادشون رو میگی. مثلا میگی I have 3 uncles and my two uncles are my father's brother. 2 تا از عمو یا داییام هستند. My father's brother برادر پدرم and my one uncle و اون یکی عمو یا داییمم is my mother's brother هست برادر مادرم. یعنی چی؟ یعنی یه دایی دارم 2 تا عمو. برای aunt هم همینجور. مثلا چند تا عمه است چند تا خاله. شما کلا میگی من 8 تا aunts دارم. مثلا I have 8 aunts. خب حالا بگو چند تاش خالتن چند تاش چیان؟ عمتن. به این صورت. این سوالم شاید ازتون پرسیده بشه. Which one do you like more? کدوماشون رو بیشتر دوست داری؟ Which one کدوماشون do you like more? کدوماشون رو بیشتر دوست داری؟ میتونیم بگیم I like them all. I like them all. من همشون رو دوست دارم. I like them all. سوال بعدی. What are you doing now? الان داری چه کار میکنی؟ What are you doing now? شما باید در لحظه بتونی جواب این سوال بدی. I am watching your video about Teen2Teen Two exams. راجع به آزمونای Teen2Teen Two. I'm watching your video about Teen2Teen Two exams. Next question is this. What aren't you doing? سوالای کاملا چالشی. What aren't you doing? چه کاری رو در حال انجام دادنش نیستی؟ مثلا I'm not playing soccer. من در حال فوتبال بازی کردن نیستم. یا هر کاری به غیر از کاری که الان میکنم بگم جواب سوالم میشه. Let's go for Unit 2.
Are you doing your homework? This was about homework. این راجع به تکالیف بود. Unit 2. What are you این سوالش اینه. What are you doing tomorrow? فردا داری چه کار میکنی؟ برنامه‌ت واسه فردا چیه؟ فردا در حال انجام دادن چه کاری هستی؟ میام چی می‌نویسم؟ Tomorrow I am going to my مثلا چی؟ aunt's house. فردا دارم میرم خونه عمم. Tomorrow I'm going to my aunt's house. این چی بود؟ حال استمراری با time expressions های آینده. یا چی مثلا میتونیم بگیم What are you doing this week? این هفته داری چه کار میکنی؟ This week I'm watching a lot of movies. I'm hanging out with my friends. دارم با دوستام خوش میگذرونم. I'm watching TV. دارم تلویزیون تماشا میکنم. I'm doing my homework. دارم تکالیفمو انجام میدم. همه رو میتونیم بگیم ولی یا اول جمله یا آخر جمله باید time expression بدیم. مثلا چی بگیم؟ This weekend یا this week, this afternoon, tomorrow, next week, next month, this year. اینا time expressions. بعدیش What are you doing this year? امسال داری چه کار میکنی؟ هر کاری که شما امسال داری میکنی یا مینویسی با time expressions. یعنی اولش مینویسیم مثلا This year I am ادامه جمله. هر کاری که در حال انجامش هستی. پیشنهاد میکنم راجع به هر درس به این سوالات اگر جواب بدید و دیگه بذاریدشون کنار، این زبان فرار نمیمونه براتون و همیشه تو خاطرتون هست. شاید لکنت کلام داشته باشید چون تمرینش کم بوده، ولی جواب این سوالات رو همیشه دارید. What are you doing this year? This year I'm playing soccer. This year I'm learning how to drive. امسال یاد میگیرم، در حال یادگیری این هستم که چطور رانندگی کنم مثلا. یا پرسیده میشه مثلا از شما What is your plan؟ برنامه‌تون چیه؟ For this month. برنامه‌تون برای این ماه چیه؟ برنامه‌های این ماهتون رو میگید. حالا چطوری؟ This month I am، بعد حال استمراری هم باید باشه. This month I am، دوباره ادامه جمله. Let's go unit 3. What are your favorite fruits? How often do you eat them? How often do you eat them? What are your favorite fruits? میوه های مورد علاقتون چیا هستن؟ How often چند وقت یه بار do you eat them؟ اونا رو میخورید. چند وقت یه بار میخوریدشون؟ جواب میدم My favorite fruits are مثلا mangoes همون انبه ها and apples و سیب یا سیب ها اینطوری میگیم. خب حالا چند وقت یه بار میخوری؟ I eat مثلا apples twice a week. من سیب رو 2 هفته یه بار میخورم. من میخورم سیب twice a week، 2 بار در هفته. سوال بعدی What's good in a salad? What's good in a salad? توی سالاد چی خوبه؟ جواب شخصی میدیم. I think فکر کنم یا in my opinion به نظر من I think tomatoes are good for a salad. فکر کنم گوجه ها یا گوجه واسه یه سالاد خوب باشن به این صورت. بعدیش What kind of foods are there in your
fridge now. What kind of foods یعنی چه مدل غذاهایی are there وجود دارند in your fridge now توی یخچالتون الان. چه غذایی توی یخچالتون الان هستن؟ شما باید غذایی توی یخچالتون الان بنویسی. اونایی که میدونی انگلیسیشو میگی apples مثلا خب جزو غذا نیست. yogurt, must, bread, نون، eggs تخم مرغ ها and مثلا غذا چی بگیم؟ vegetable food غذای سبزیجاتی مثلا. به این صورت جواب میدیم. Let's go unit 4. Are there any eggs؟ راجب چی بود؟ راجب میوه ها، غذاها و بعدش حالا راجب چیزای قابل شمارش و چیزای غیر قابل شمارش بود. خب چی میتونیم بگیم؟ Unit 4 and 5 هر دوش با همه. یا می نویسم Name the foods you know. غذاهایی که میشناسی رو نام ببر. غذایی که میشناسی رو نام ببر. چیا مثلا؟ omelet. omelet. I know omelet. دیگه چی؟ مثلا grilled meat گوشت گریل شده، گوشت سرخ شده اصلا بگیم. دیگه rice جزو اون غذا هاست. eggs تخم مرغ ها. دیگه چی؟ دیگه ماکارونی مثلا ماکارونی. حتی نوشتاریشو دقیق نمیدونم و اشتباهه. غذاهایی که میشناسیم اسپاگتی مثلا. حالا غذای خارجی هم میتونه باشه. سوشی یا غذای خارجی. سوال بعدی. What are your sister's favorite foods and drinks? What are your sister's favorite foods and drinks? نوشیدنی و غذاهای خوردنی و نوشیدنی های مورد علاقه خواهرت چیا هستن؟ میتونه راجع به خودت باشه ولی اینجا میخواد شما سوم شخص جواب بدی. مثلا بگی چی؟ My sister likes خواهر من دوست داره چه چیزایی رو؟ چه غذاهایی رو؟ Foods and drinks نام میبریم. مثلا soda، دیگه میتونیم بگیم milk، water، tea، coffee، هر جور نوشیدنی دیگه ای رو. Let's go unit 6. What are your daily routines? برنامه‌های روزانت چیا هستن؟ تو خود درسش هم هست. Do you eat dinner late؟ راجب چیا بود فعالیت‌های روزانه؟ صفحه 43 کتاب تین 2. خب get up، brush my teeth، get dressed، relax، exercise، get undressed، go to school، take a shower، go to bed. فعالیت‌های روزانه است. What are your daily routines؟ شما از صبح تا شب حدود 4-5 تا 6 تا 10 تا فعالیت روزانه رو می‌نویسی. I get up early in the morning. I brush my teeth. I go to the restroom. I wash my face and my hands. And I eat breakfast. Then مثلا سپس حال همش هم نباید and باشه. Then I go to school. After school, I come home. I eat lunch with my family. And I sleep or I take a nap. یه چرت میزنم about 2 hours. After that بعد از اون و همینطور تا شب. سوال بعدی. What do you usually do in a day? What do you usually do in a day? معمولاً توی یه روز چه کاری انجام میدی؟ خب
خب به طور معمول کارهایی که در روز انجام میدیم و مثل همون دیلی روتین که الان گفتم میگیم. سوال بعدی. What's your plan for tomorrow؟ برنامه‌ت واسه فردا چیه؟ حالا شما میخوای برنامه فردا تو بگی، باید با حال استمراری و تایم اکسپرشنز فردا بگی. یعنی میگی چی؟ Tomorrow I am visiting my grandma. مثلا فردا در حال ملاقات کردن مامان بزرگمم. به این صورت 4-5 تا فعالیت فردا که قصد داری یا برنامه‌ریزیشو داری انجام بدی و میگیم. یادتون نره. و آخریش What are your afternoons usually like؟ What are your afternoons usually like؟ معمولاً بعد از ظهرات چجوری هن؟ بعد از ظهرات چه شکلی هن؟ خب این سوال جوابش چجوریه؟ نمیگیم my afternoons are like مثلا چی شبیه یه چیزی هن. شبیه چیزی نیستن. شما فعالیت هایی که تو بعد از ظهر انجام میدی معمولاً رو میایی میگیم. مثلا I usually play tennis in the afternoons. من معمولاً توی بعد از ظهرها چه کار میکنم؟ تنیس بازی میکنم. این یه فعالیته. 2 تا 3 تا فعالیت دیگه هم شما اضافه میکنی بهش. Let's go unit 7. How do you get to work؟ چطور میری سر کار؟ How do you get there؟ راجع به ترانسپورتیشن، وسایل نقلیه و سفر و مسافرت و اینکه چطور نقل مکان کنیمه. خب How do you get to work؟ I get to work by car. من با ماشین میرم سر کار. حالا اگر بیایم frequency adverbs اضافه کنیم خیلی زیباتر میشه جملمون. مثلا مثل چی؟ I often یا I usually یا I always به این صورت. I often get to work by car. من معمولا با ماشین میرم سر کار. سوال بعدی. How do you go to school؟ How do you go to school؟ چطور میری مدرسه؟ خب اگه بخوایم خیلی قشنگ جواب بدیم اینطور جواب میدیم. It depends. بستگی داره. It depends. بستگی به چی داره؟ If I have money I go by bus. اگه پول داشته باشم با اتوبوس میرم. If not اگر نه If not I walk to school. وگرنه I walk to school. پیاده میرم به مدرسه یا پیاده روی میکنم به مدرسه. و سوال آخر. When do your parents Where do your parents get home on weekdays؟ تو روزای هفته یا روزای کاری هفته چه موقع والدینت به خونه میان خونه؟ جواب میدیم They usually come home. میان خونه یا get home گفته ما میگیم come home. فرقی نمیکنه. They usually come home around مثلا 8 p.m. اونا دوروبر 8 شب میان خونه معمولاً. They usually come home around 8 p.m. حتما جوابی که من میدم و شما ننویسید و از خودتون الان باید نوشته باشید سوالا رو و بعد از ویدیو بشینید بهش فکر کنید، چیزایی که یاد گرفتید رو داخلش بنویسید طبق سلیقه خودتون. Let's go unit 8. راجب چی بود؟ Unit 8. What do your parents do؟ راجب مشاغل بود. خب مهمترین سوالش. What do you want to be when you
grew up. وقتی بزرگ شدی میخوای چه کاره بشی؟ What do you want to be when you grew up? I like to be. دوست دارم بشم. I want to be. I'm going to be. I prefer to be. حتما نباید want باشه که تو سوال گفته. I like to be a doctor when I grew up. من دوست دارم دکتر بشم when I grew up. زمانی که بزرگ شدم. حالا دلیلشو قبل اینکه طرف بپرسه اگر بگید خیلی قشنگه. Because نوشتم because I want to help people. چون میخوام به مردم کمک کنم. هر شغلی یه دلیلی داشت که شما باید دلیلاشو بلد باشید. Question 2. What are your parents' jobs? شغل والدین چیا هستن؟ شغل والدین چیان؟ خب میگی My mother is. My father is. به همین راحتی. مثلا my mother is a housewife. یک خانه داره. My father is a salesperson. یک فروشنده است. مشاغلی که یاد گرفتیم توش. و سوال آخر Where does your father work? پدرت کجا کار میکنه؟ میتونیم بگیم چی؟ My father یا هر کس دیگه اصلا میتونه سوال عوض بشه. حتما پدر نباشه. میتونه مادر باشه، میتونه سیستر باشه، میتونه خودت باشه، میتونه دوستت باشه. My father works at. My father works at an office. پدرم تو یک اداره کار میکنه. My father works at an office. Let's go unit 9. خب اگزامینر یا سوال کننده از شما اینو میپرسه. I want to ask about ailments. میخوام راجع به بیماری ها ازت بپرسم. I want to ask about ailments. بپرسم چی؟ مثلا You have a pain. شما یک درد دارید. You have a pain in here. اینجا. You have a pain in here. اینجا دلتون. شما یه درد احساس میکنید. خب حالا میگیم چی؟ What does it mean in English? معنیش به انگلیسی چیه؟ You have a pain in here. What does it mean in English? It means stomachache. Okay? My stomach has a pain. معده من درد داره. من چی دارم؟ معده درد دارم. میگم I have stomachache. خب دیگه چی؟ I have a pain in here. اینجا یه دردی احساس میکنم. So I have a backache. I have a pain in here. So I have a cold or I have a fever. یا آنفولانزا دارم یا سرما خوردم. یکی از اینا. I have a pain in here. I have a headache. به این صورت جواب میدیم. Let's go unit 10. The key rings I love them. راجب love, like, hate و don't like بود. Do you hate? آیا متنفرید؟ Do you hate anything in your life? آیا تو زندگیتون از چیزی متنفر هستید؟ Yes or no, say. اگر متنفر نیستید از چیزی why not؟ چرا نه؟ اگر متنفر هستید why؟ دوباره چرا متنفری؟ مثلا I hate چی بگم؟ I hate old cars. من از ماشینای قدیمی متنفرم. I hate old cars. Why? Because I don't like them. چون دوستشون ندارم مثلا. Next question. What do you really love? واقعا عاشق چی هستی؟ I really love birds.
من واقعا عاشق پرنده هستم. I really love cats. عاشق گربه هستم مثلا. What are سوال بعدی. The problems. What are the problems of your city? مشکلات شهر چیا هستن؟ بعد از اینکه مشکلات رو گفتی اینو میگی How can it be solved? How can it be solved? چطور میتونه حل بشن؟ What are the problems of your city? One of my city's problems یکی از مشکلات شهرم is traffic. ترافیک یکی از مشکلاتشه. How can it be solved? چطور میتونه حل بشه؟ You know, you have to make more streets. باید خیابونای بیشتری بسازید. You have to make شما باید بسازید more streets. خیابونهای بیشتر مثلا. مثلا سوال قشنگ بعدی. I like something. Okay. But you don't. من یه چیزی رو دوست دارم اما شما نه. خب. How can you tell me I don't like it? I like something. من یه چیزی رو دوست دارم but you don't. ولی شما نه. How can you tell me I don't like it? چطور میتونی به من بگی که من دوستش ندارم؟ گفتیم یه جمله مؤدبانه داریم. مثلا شما اینو دوست داری از من نظر میخوای. من میگم چی؟ No offense. No offense. بیادبی نباشه. ناراحت نشید یه وقت. No offense. قصد بدی ندارم. I think مثلا فکر میکنم it is not good. فکر کنم این خوب نیست. این قشنگ نیست. مثلا it is not beautiful. ولی از دید شما ممکنه قشنگ باشه. پس میگم no offense. No offense. یعنی بعدتون نیاد ناراحت نشید جسارتاً. همچین چیزی. Let's go unit 11. درس 11 داره تموم میشه. How can I charge my phone? How can I charge my phone? چطور میتونم گوشیمو شارژ کنم؟ روند شارژ کردن گوشیتون میزنید. مینویسید اول چی؟ مثلا plug in the charger. اول شارژر رو مثلا وارد برق میکنید، وارد پریز میکنید. Then connect your phone to the charger. مثلا گوشیتون رو به شارژر وصل کنید. به این صورت. سوال بعدی. I want to upload photos. میخوام یه سری عکس‌ها آپلود کنم from my camera از دوربینم to my laptop به لپتاپم. How can I do it? چطور میتونم انجامش بدم؟ I want to upload photos from my camera to my laptop. How can I do it? از اول رفته میگید که چه مرحله‌ای رو باید انجام بدیم. First, turn on your camera and turn on your laptop. Connect your camera to the laptop. Upload the photos from camera to laptop. Then disconnect the camera from laptop and turn off the camera and turn off the laptop. به این صورت. حتی من خیلی کامل گفتم ولی خب جزئی ترم بگید با 2-3 تا جمله کافیه. خب و آخریش what are the features of your phone؟ قابلیت‌های گوشی چیا هستن؟ What are the features of your phone؟ مثلا my phone has a long battery. My phone charges very fast. گوشی من خیلی سریع شارژ میشه. My phone has a long storage. گوشی من یک فضای زیادی داره. A long memory. مثلا My phone has a good camera. یه دوربین خیلی خوبی داره. My phone is very small. گوشی من خیلی کوچیکه. اینا فیچرها یا قابلیت‌های گوشیم هستن. شما راجع به گوشیت قابلیتاتو میتونی بنویسی یا راجع به گوشی که میخوای.
این سوالاییه که شفاهی ممکنه خیلی احتمال زیاد ازتون پرسیده بشه. Let's go unit 12. بریم یونیت آخر. یه سوال describe your family with some adjectives. Describe your family with some adjectives. خب میگه چی؟ خانوادت رو با یه سری صفت‌ها توصیف کن. صفت‌هایی که ما یاد گرفتیم چیا بودن؟ messy, neat, shy, talkative, smart, strong, funny, serious. با اینا. خب اول مقایسه میکنیم مثلا my sister, my father, my mother and my brother. خب my brother is smart. باهوشه. My father is serious. پدرم جدیه. حالا شما اینطور جواب میدید. سوال بعدی خیلی مهمتره. میگه چی؟ compare یعنی مقایسه کنید your father with yourself. پدرتو با خودت مقایسه کن. میگیم چی؟ My father is more serious than me. پدرم از من جدی تره. I am funny. I am very funny مثلا. یا میایم میگیم I am بذار پدر رو بگم بهتره. My father is stronger than me. یا I am more talkative than my father. من از پدرم چیزترم، حرافترم، بیشتر هی صحبت میکنم، پدرم جدی تره. اینا رو میگیم مقایسه کردن. شما زمانی که تمام این سوالات رو به طور شخصی سازی شده جواب دادید، میتونید بیایید ویدیوی روی صفحه که پلیلیست تین تو تین 3 هست رو ببینید. بچه‌ها اگر آزمون رو به خوبی دادید و به نظر خودتون قبول شدید بیایید تین 3. اگر که نه ویدیو رو دوباره ببینید، مطمئن بشید و وقتی که میذارید رو واسهش ارزش قائل باشید. این نباشه بگید دیدم ولی یادم رفت. ما چیزی یادم رفتی یا فرار نداریم.